ام وطن ما را خموشی تا بکی. ام وطن ما را خموشی تا بکی. نرم خویی پرده پوشی سست جوشی تا بکی. سلام علیکم. انشالله فقط صحت سلامت نور و شنبه خواده قدیم و یک جا و ماشت ماش چقچقین ماش نقلیین ماش فرهنگ ماش تاریخ برا از فقط از لیو میده ارچر تسانه فورد ارچر خوش تسانه وید واد واردین نفتین ارچی انت سر مادر مسده واد ماش نغوجین یا دی نغوجین واد توقیدین تر 20 حسین تر رو خجای بلیوینده ماشم چیز نقل شد. از تمت مشکوج ندارم راسته خدای سید ارچیر سکنید ماشنور عصر 21 زندگی کنم بخشش که ام عصر قاجار عصر نادرخان افغان عصر امیر عالم خان است عصر 21 دنیا نور فهمت دنیا ده آزاده ارچای واردید خو گاب دید خو عقل لابد فورت تمرد نه فورت تمرد خوشید خفایید ماشت خو حق زیزه نور روشت بنوش فهمید چیزر دینجت ماشند ایومندت خوشند روشت بنیتین از تمرد روز نور از خودلند از دلت جون مبارک بادت شاد باش لفن فوق وقت ما چدینند نور وید آباد وید یک دیگر قدی وید ماشن بی یک دیگر اچایت نیست خب ماشن نور رو ماش قرار ماش وعده که بوده و تاریخ خونن رو پیدم لو دیدم در مدینه عصرین خونن مثل و دوام اما عصر اسلام عصر مدینه ایده پرو از اسلام تا اما لبدیم ماش دی چینوین نوشتنین چوشت ده چیزن لوفج وقتاً ده پرو از اسلام خوبنون دون ده بقوت دولت بود ده همین چینیین از ده آسیپه و ده تام ساسونیین هر چقدر این داد یک جا تسد اکبیگه طرف ده زیده تشود و این شکست اکماندت بود آخر سرنگین شد از این طرف چینیین از این طرف ساسانیین دیفتین اجوم درود شد تاریخ نلود دادین کوات خیونیون ایده ایلاف جان دین خیون دیو نوشین ایلاف جان خیون دیو نوشین ایده ایلاف جان هون دیو لوین دادین ایکو امپراتوره دیفتین از یودت ازم اوجوم شد خب بعد این لده دادین یک بورت بید دست که نیست تاریخ این چیز پیدا شد و یه بورت بیست دادین نبید اما دیوین دوند از یودن جورده دوندین از یودن جورده دوندین دیوین مهاجرت شد تایدین در اروپا دیکت خوغنانی در نور ماشیده اثر شوینن تا
در مورا خطو شیوا خطو مرغوبیت تو در سر قولیز ده تفهمان ایده کیلگه اسوه امپراتور هندرید جن نور لبده ماشگاب مسلمانین تاریخ نویسینده مسلمانین ده تاریخ انسان وشت یه و انسان وجید یه در دین سویت تسوین چین خوبین چین انسان وشت خب از دی فکت تسنگ جیسم دی تاریخی ده تاریخ پتاوه و ملیوام یا شانمای فردوسه لبده از 12 پیر خونون نامنجوفج اما یه املای فارسی میوناقتی ده شگنی دیف کلمه قدم یادج یلاوینش لوین ده شگنان ادیکت خونون نیست خوب نیست اما ایگه خونونی که ده تماشا چکده شگنان سلیویتید بیدش سفریت ماشی بمیم نیست اما شد توکید نبروش اکم شگنان اکم شغنان اکو شگنان شغنان ماده زیادج فردوسه باشان دیو نوشت بوری دیو لب نوشت ایده شغلان در شاهنامه بده تفاوی روزگاه نقل کنن خوبنان بعد از دیده وستا دیده رو انجیف سی نزوید زمت ارتام خورد از دیده رو تدیش سود تدردین ایده دیون که سرید اید امپراتوری تخارستان قطع دیده امپراتوری نو بنیاد تخارستان عصر اشتم میلادن ده ایدیک دخو آزادیت دخو استقلال مثل سفود دیگه مثل بنیست داد تخارستان ارد باج دین دخو مالیاتت دیوین سپارین اما غلط مثل از دیو شوج است و از دیو است غلطی مثل از دیو اوسیپه ایده وقتان دیده دنیا مثل دیگرگون دراوست دیگرگونی دنیا اسکادند سرسود عربین ایران ساسانیت هجوم زکنین که دیو عربین وراچیدو ساسانیت 641 میلادن ده ساسانی ایرانین دو لشکر برابر ایرانی برابر عربین دماوندن شکست گرفت دیتا لوین ده اکی دماوند زد دیگه آخرین زد و ده عربینند ویو پیروزه دیگه قلم داد جمع بود فهمتین ده دیگه تا ساسانیین مشقت زد چی دونه بردین دن ده تاثیر فقط ساسانیت تاثیر رید خطر خراسان بزرگ خو ماورا النهر خو پامیر فقط جاته تاثیر چون فقط یک بار جنبین ده سال 650 تخارستان مثل مسلمانین بدستید یعنی ده ایدون تیزت از 641 ده تیسفون ویف مدستید دماوند زیدن تیسفون که مستنجین 650 ده در تخارستان خفره بین دیگر گیه در ایچ اینست ده عرب مقابل وروفست عرب قد ذات کشت عربین دو وقتند خواهش نچوده دواد به پامیرت بدیو کویستونی انسین اونجا ده
تاریخند نا اسکندر ده خواهش چودد ایچ ایدین ده خواهش نچود دجد فهمدین باید ذات نبافت ده کویستون مردم ده ذات جدو ده سوسیون نست بیده دیده ادلاکا مند اگا وقت سود در ده دفرابا دادین اندوید خبوندین چاپ چود تایدین تر بالخ مسلمانین 656 هم بوده ده بالخ مس دیو مدوست داد و آتش کداین ویرون شد مسجدین ویو جایت شد مردین عرب زیف در وید فساد بالخ چیدن دین یا عرب نیست مردمان دین ویو آزادی دین ویو آزادی مذهب اسویب در وزش سد یکو هر چیزی که ده قانون بیابانی ویو تصود بین قلع شارین تفود خو خمسد خو زکاتت خو شریعتت خو سنتت خو فکتین فود مردم دین ده ویست شد دو وقتند ده تخورستون تا زنجین خوگنون و یک برگه آزاد شد خو قدر راست کشد ده دیگه تخورستون نیست عرب هم بدیو کار نیست ده یک برو خو قدر راست کنین جمع خو کنین ده شد و یک برگ و امپراتوری دیوان سود و ده موزین از سر اما چیز قده دیگه دیو همسایه یک وقت همسایه نیست دیو همسایه فقط عرب میدوست خب دیور بیده و دیده داد باید شد مبارزه زنده ریدو جد کنین کار کنین زنده رسین دنیا گیرد جهان گشاید دادین دیگه شد دیور مقصد نیست مقصد خوبنانیان شد زنده ریدو ایده از دی بلان دیده تسایتش دیفته ایده تخورستون دید تسایتش بلخ دید تسایتش از دی درونن داد باید زنده نشدی خو خلق باید نجات دی عرب خاصیت این داد که از دی مردمین ده دادین از تخورستون از بلخ مهاجر تستت ار کویستونات پومیرین سید خودین عربان چیز خاصیت ده خدیم بلد ست دیور مقصد شد زندری دودند حکومت بدال شد عربند از امویون کرد در عباسیون از امویون کده دوستی که نرمده ایرانیان قد مدارا کنین دی وزیرین ایرانیین و ایده وقتن دیده برمکیین از بلخ یدین دی برمکیین پرو زردشته ود لولوین بودایین ود لولوین زردشته خو هر چیزین ود مسلمانین نود مولب دی مردم لوین دی نه ودین دی نوبهار بلخند دی غلطرین آتش کدایدن سود دادین موبدانیم ود یدین تر دو عباسیون دربار یدن وزیر سیند سپاه سالار سیند دیو غلا جوین برمکیین میدستید برمکیین دی خواهش کنین ده اکی فرهنگ قدیمه آریایی دیفته باید تا دست ویرونه نجات دین عربین باید ده ویرون ماکین داد سرلشکرین لبدی برمکیین سین چیز جاد دونجا دیگه هر جوینده ده داد یمن ورات سکنین ویتس انجاوین ویرونی امان ماسود دی وطنید دی زادگاهید یا عرب ده
Юта сарлашкарца витхота цевод, юта вируни кишт. Юта бенамуси кишт. Ам бармакиенте декор накини. خو مردم قدیده مدارا کنید دیجت دویم پشت از مسلمانین ایده دادین دیگه فقط سرلشکرت وزیرت کاردارین فقط خراسان مردم سال فضل بن سهل برمکه ید والی خراسان آدم نرمخوی وطن دوست فرهنگ جیوج اما مدارات عرب قد کشید اگه دو وقتن دیده خوونه مردم مثل بی ذات بی چیزات لوینده ماشم تمدین قبول فضل دیو جایی دیده پامیرتسن ارید ایچت نبیست دیور دون کشته ده تمام ذات ماکت مسلمانین قدم اتای ده 500 زکات داکید داد مس در توکال جنبینین 100 لوین یدنش نروجا مده ابن خرداد به یا آدم ده اب سفرینی چود دنیای نوشت پیر ناصر خسرو جنو جهانگرد یواد یو 826 تولد شد تا 912 میلادی از دنیا توید من سفرنامه است دومنم ابن خرداد به از بین نوشتنین اند آدم فهمیده که ابن خرداد به اتخوب اثر خونم وزج دنجا دیو لب یوز به یوز خونم نوشت یوتا لیوفده ده از وخونند ده وخونین عربین بابل تبت نوید یا تبتند به دوه يعني تبت وخون وديدين ابن خرداد به لوفده ده از وخونن اراميث پوند به خوفنون باید اراميث جرا تیز پوند تیده تو به خوفنون فرابه از ایدن فهمش سوده ده ابن خرداد به خوفنون ودج بعد لوفده ده اسرای میاننده خوهنم و کاروان ابریشم وریشم پوندی و نوجیدج بعد در باره مردم در نوشته بود لفتی داد کاروانیان از قروتگین خوتل خطای چین سایتین دندیم بلند کوین دادین دخو ویزت ولوم ایدیو کوین تلاک شدت عریدین قیود مردم مرد خونه مردم استفاد پدید دیون دیو ویز خمبیند دیو مسوقت خمبیند وودین عرید دادین داد از ایدند خونه مردمند یا دیو شطور یا دیو ورج یا دیو مرکب یا این خرید شد یا این پول دادت وین زو خلیدین وایم دی گشت شد میتوات مردک خویزین دیفتی ویز شد تایدین بلخ سند ملتان ایران خویده دین تایدر شمال افریقا خو دیت در روم خو دیو کاربانین دیو پوند بود اما ما شد فهمم بده اکید قین پوند ده خرداد بعد نقلت سکشتید کادند اید باید رشونت درواز بین الفید دونجات از
خطالتا از خطایت از چین سایدین ایدی و داشت دیست که قین جوینی نیست اما ایکید باید ایکید کوربان وده داد کوربان ده قراطگین و داد سایدین قراطگینم پرو تمدن یدم وده دنم کمدیانی میفتلوید کمدیانین ایوایدین خب از ده نقشان مس معلوم شده ده از دو جای وین تریاثش و دو جای وین از این نشتیت قراطگینه تا غند کچاویت چر خوبنون اره جو وین نشتیت شکوشم شیوا و شرف درا دیو اره جو وین داد نشتیت تا داد کوربانین انتیت بعد خرداد بیلیو ده خوبنون خوبت بلند کوین ته و مردم نوشت ده سلاشور یعنی جنگره همولو جده مهربانت مهمان دوست تم بیو کورتسنوید بیو مسپتو کورنست مردم لو جده مهنت کشین قوی بازو غافس دوستت غافس پادت کارگر به کاروانین کار بیون نیست وی پادشاه لو جده پندیم وی ده کاروانین ده و رادیفت مسعود جای نمیز جده یمن دین بیم سربازی نتا دیو کاربانین امنیت تا انجاوین بعد خرداد بیلیف ده خوبنونی که ده خرداد بی وقتن شد سوینچی ده ترید سوادج نالی ده خوبنونت به خراجات یا به جزیه لوام یا به خمس زکات یا هر چیز یا مالیه لوام ده عرب ردین صدق چوک سال 826 تا 827 یعنی یک سالن دید 40,000 درهم از یادش معلوم شده ده 40,000 درهم باید غله پول بدید دونجا درهم دینار دادین عرب پول نواد دینار ود روم بیزانتین پول درهم ود ساسانی پول یعنی معلوم شده خوغنونند دیو پول نوادش یعنی تخارستان هم از پول نوادش اگر سوادجت باید ایگه پول دین از دیو سوخشد اما داد درهم قد از دیو ایده خراجات زین معلوم شده یکی در فقط ده سرزمین دی وقت پول وجده یا درهم ساسانه وجد خب لفده اید 40,000 درهم اده داد باید ده جمع کنی نتا ده یاسی نتا عرب برداکی نت حرب همیر تا ده خوقت یست خوبنانند عصرین نوجیسین اما پده مردم دین هیچن کار نیست خرداد بیلیف ده ارم یلار مسلمانی مسیست ارمین بودایی مسیست زردشتین مسوینج لیف جده مردمین هست ده یکوی یه دین دیگه ویوند ویو دادت باب دین ده ماشش نفهمم لیوام ده یکی دین مترایی ودش دیوند یا دیوند چه دیوم که دین ودش ده لپت دینه نه لیو جرم ویوند یعنی ایکر ده خونون ایکر ده لپ قدیم اتیه زندگی پلورالیستیک ودش یعنی پلورالیزم یا کسرت گرایی ده تلوین یا
فقط مردم میگی باید یک جا زندگی چی دو وادش ایچم پیچ دین کار نیست دین ته دعوا دیوان نوادش دین ته ویدت و زد نوادش ایچا ایچر نلیوش مو دین است تو دین بیدهت مو دین لاکت خود دین لاکت تر مو دین یا دادین دیوان نویدز اصلا قدیمت ده خرداد بیدی لفت بعد خونان روایتين اندس جاس نقليين ده ارخونون اسلام چای ووجه سرانگ دریاتش یلاف نقليين اندس جيده گویو شخصی ده بنام شای خاموش ارید اسلام ووجه موید دیسکنست شای خاموش 1266 در خونانیتش 1266 میلادی شای خاموش در خونانیتش خود شای خاموش جای شای خاموش سید عبدالقادر گیلانی صاحب طریقه یا طریقه بنام گیلانی یا جیلانی تلوین ادوین به خاله بود دنان فاطمه بنت عبدالله سومحیی دادنم سید احمد اصفهانی متولد اصفهان شای خاموش خاله بود سید قادر گیلانی قطع سود در حج از اجند 21 ساله گنده سفر که شو دیست بعد خراسان تیدا یا دیگذر خونه موشت اما شای خاموش نباف لفدا بده اسلامی داری بود دونجا ده پیر ناصر خسرو لب پرو از در خونون پیر ناصر خسرو اده و سالی ده از دنیای تتویج 1088 و پیر ناصر خسرو کم از کم 20 سال ارخونون پامیل و زندگی چوجر بدخشون فوده سجسم از شای خاموش پیر ناصر خسرو پراده يلافقا فكر كنا ندا اسلام مريد شاملانگت شابرانت شایکاشانی بود خب دیو داستان ده ارای درویش جدا دادین لب زبا اری ستن دادین لوینده بعد از حلموتین دادری ستن خب خونانند بعد از دیده مسلمانین دیو درونند زادت و زدت کشمکشین تیجمکشین تساوین داد دیگه کم ده دیو وقت یمن دیو دقتر دیو دولتین سود خوب این ردتین داد زادت و زدند یکی دوران ده یکسی منم فرهاد الریو از که یاد معلوم نیست اما یاد در خوبنان مردم درونند دعوت زردشتگری کشت یده بعضی جایینش در خوبنان اثرین ده جایین از زردشتگری چه دادین فرهاد ریو دوره رید جن دیوان قدیمه این داد نیست فرهاد ریو وردی دیده اکرید حکومت کشت یوس قلعین ده فرهاد ریو وقتند میش جنیاتا یا ممنوم قلعچه خوست داشت تیرته
خشروی انور جوی یمن دی قلعه چینا قلعه ده ویرون یا سیسوام من کافر قلعه لیود دایم دیا فرهاد ریف وقتم میز جن و سرماچت قلعه ومت مثل لوین ده یامس اگده دوره خب یادن شد داستانین رنگ داستانین جوش ماش نوردی میده شچک ده ارچدم راست بدت ارچدم دوسک راست دون دی کازی ازم گیوی جام جوش اد ماشر قین اما هر چیزی که ده از تاریخ ده است خو مردم هم بیت خود جات است ماش مردم سرید ات نشون سدید ده ماشم لیوم تاریخ پتاوی یا نانوشتن تاریخ یا از فقط ماشر اساس دیگه پین داگشت معلومه ده اسلام ارید بزور نیاد یک به دیگر جایی نده سلیو ده اسلام شمشیر خونچکان عرب قطع سوود ارید است که نیاد اسلام خوبت مردم ده قبول شد یونجا دیورد شوراغ نبود ده زندریده و جد خو زندریده و جدین قبول شد اما مسلمان داد نسد تا عصر دایت دای میلادیت دیو رسمت رواج دیو فرهنگ بود دادین ایک دو رسمت رواج واستا بود ایک ده عرب انگه مثل ده اسلام انگه مثل ده اک جور شد خو یه فرهنگ نوه اسلامی مترایی انداد استندی شد خونه اگه مشتله فهمیده اسلام اولی های ده یو سر برا اسلام سواد یو تاید دسکن هید ارید اسماعیل گره مذهب اسماعیلی اسلام اریدیت خو اید مردم اید اسلام تامرد قبول شد یعنی اید تعلیمات اسلامی ارید عصر دند ناصر خسرو بود اگه که مردمی کرید قبول مثل اسلام زچود اگه وعده مسلمان مستفاد نه این وعده قرآن شایده فهمد چون ویف زفتی ها نفد بیگناه زفتی ها فد اگه چه شایده میسوام غلطی هم شاید و فرهنگ اسلامی ویفر بیگناه بود مو ناصر خسرو واسطه دی وود خو دی مردم دقت اخمان شد خب کتابی اینقدر یکی ده اسماعیل ارید یک باره ناصر خسرو دی وجه دست که میسد نیست پرا از ناصر خسروین ارید اسماعیلی نیت وگلی میده تعلیمات اسلامی اسماعیلی ناصر خسرو وجه اما خوب اسماعیل ارید پرا از ناصر خسرو میسد وود و بعض دوستین نروژن خوبولی ویده ایت سرانگت دستگاه واقع مثل فهمید اسماعیلیین این ارید پرا از ناصر خسرو ود اما ایده تعلیمات مدرن اسماعیلگری ناصر خسرو دیور بود اگه اسماعیل ارید سنا ودجت امیر اسد بدخشان والی بود یه جای ندادجت ناصر خسرو ناصر خسرو دنیا را بشکرین سلجوقیون ملک با ملک بشکرین خواتنا خزادگان بلخند جای خور نورید امیر اسد بی قبول شد جد امیر اسد بعد اسماعیل بود برا از ناصر خسرو ارید اسماعیلین یفتچن الى از ایرانی میسیت چنی لاوین و عنوان سیدت امیرت ایدسگا اما لبدی یفتچنین این ارید وقتاً ده سامانیان دیگه بی
کور به کنجم فرابد از ایدن تری نگجیده و بیورنست آخر ويف سقوط غزنويين قد أتمسود سال ازارو چارند سامانیان ویف کر تیار دیگه حکومتی به نام آل سامان نام دنست و فقط ملک تدید ترکیه میدست ترکان سلجوق غزنوی میدست سلطان محمود میدست سامانیان دوران دیده لب چیزین اینده و دین به بدال سچود نماز شاید فرصت سچود الافگاپین ده و دین و مکتوبین نوشتوین فرصت سچود محمود و دیو چود عربیته و محمود دین عباسیان و لقب داد بیزه اسلام یعنی اسلام و تخم اسلام و دانه اسلام و ذنج محمود عباسیان ده وی دورندش عباسیان خلافت بغداد یه طرفت خلافت مصر قاهره دیورش یکی دشمن قدیونست دیو دشمن یکی اسماعیل دیو دشمن داد ارجون ده اسماعیل تسوینین دیو دشمنی کن گپم و دلود من انگشت به دهان گرد جهان قرمتی می جویم یعنی ازم خانگی خوخه ونداش که دنیا را از شکرم ده کادم قرمته یعنی اسماعیله یعنی فاطمه از وریم خو یا رودکه جنو کور بکنم یا دیگه این جنو زنده و پوست است بتنان تاجم مسلمان اسماعیلی ده سمرقند بخوروری این داد سواد دادین نوچور چوراغ دیو نرید دادین از شوجت ویس محمود رچوست تویدین دادیو جای ده دادین کویستون جای انسا ای در دین داد خود جای خود شد یک دو وقتند وستا اسماعیلین ار پامیر مسیادین یه دوراغا و محمود دورانده محمود سال 1011 ملتان ده و راکشت دونجا ده ملتان انده ده که نورینج پاکستان سا یدند جیلم یه حکومت اسماعیلیه ووج و محمود در دلب وزمینه کشت محمود دیگه فوق کره یه طرف کشت تا باید اندوستان عمله کشت دو مقصد قطعی یه مقصد ده اسماعیلین حکومت زیدن بنستو و یه مقصد که ده اندوستان غارت چیدو اندوستان انده تلات ده جواهرات ده فوق از زشتاوت در غزنوی دو دو وقتند ایدیس ذات یه در ده محمودم و ذات تعریف کنه نالی روزی گون در ذات چوب جده که دو شمشیر دستا یا قبضاده تلیوامید پی بدست خونن ندیف زنویت دون ده آدم زیدش داد وین ده دست ربین ار کش خطس درون خو کش خطسن دلاکی نتا اده یا وستا اکو خون اروام کش خطس آب شده تا محمودند یا شمشیر از بدستن یت سود تصور کنید ده دستگاه وقتند اسماعیل ده محمود و تشکیرد چیز بید دیگه دو وقتند داد مردم از ملتانند وستا فرار کنین خو رسیدین یدین چترال در آب خو ادت وخون خو خوجنون خو تو رشون خو تو
هر جای دیگه ایستم دی بدخشان فهمید تصور دید سکنید ایدر دیگه کوین زبوره جای خو کنین ایده اولاد در نست ده ناصر خسرو دفاند چون زبوره یو سلجوقیان قد کورد کشته توی در بورند کوردور سسود یک دیو گپیم فقط فهمد از دیوین خبریو ایده که اسماعیلا بدخشان اسماعیلا است برتل زنسو فتیگه دست که باوری ده گویا بدخشان خوب اتی جزیره بود ده دادین جزیره این سواد ده ار جزیره انده دای سواد یا اجت سواد ناصر خصا اجت خراسان سواد یک ده خراسان پالنده بدخشان خوب اتی جزیره بود جزیره دعوت بود ناصر خصا دönce به جزیره سودی به دönce دعوت کشید وید مردم که در فوق مذهبی قبول شد ده آرام جات بده دی جات ده دند به مردم بزور نبود ناصر خسروان شمشیر نبود ناصر خسروان لشکر کشه نبود ناصر خسروان منطقه دلیل قده بود خو منطقه خو دلیل قده اسماعیل بود ارید اسماعیل مدرنت اسماعیل قده عقلانیت عقل قد برابر یاد سوید نه نقل قدیده 800 سال تپرا فلونی ما دستگیلود یا از چه شد یا از ویگه شد جویگه از ویگه شد جویگه از ویگه شد عقلن هر چیزن عقلن جای سنوید نیست دونجا قرآن آیات شده یعقلون تعقلون تفکرون یتفکرون فکر کنید و عقل قده خدای انسان رد چیز داده چه عقل فرق انسان است دیگه موجودین وی و عقل و فهمش دیجات مردمین دیویند دقتین کرید اسماعیل قبول شد اسماعیل انسان مسلمان انسان اگه سنة وجد بزور ممكن ماشا مش شرط ديس جفتت ده مردم پامیرن یه دینی یا یه مذهب دوگم وجد یعنی ده دیس که مذهب وجد ده به عقل بین کار نیست عقل تعطیل چی وجد نه هر چیزه علمای دین این سلیف چه علمای دین این چه وادي انك وادي ده نور ماشوي بينما ده يا مسجدا وادي فتوى دين يا مسجدا ايغا فتوى دين قرآن واد موم جنوبين خمير جنوبين خدستن چوشو اسوام ارنگ تفسیر سکنين يولف ده جهاد کنن يولف ماکم و تاریخا مسلمانين اك دون لب یک دیگر خوبت اك دون لب یک دیگر زید جده ایچ های دیو دونگه نزید چه ایچ های دونگه دیو نزید جده داد خوبت یک دیگر تساسینه همون ناصر خسرو لف ده افضل الجهاد في النفس سر بلند جهادی که تو مقابل خنفس جهاد که زید از دست نفت فوق کار زید تو زید فوق هر چیز تو سکنی که تو نفس تو رمید نه مقابل خنفس ده جهاد شد یه سر بلند جهاد یا بعد اگه شریعت قاقت سم دیو تحویل کشت ملایم دکشت نرم دکشت ده تو عقل قد برابر یا دکشت چی سر دیده مردم روزه هنجاوین
ده روزه برو از اسلام مسود یهودیتان دیوره مسیست مسیحیان خریستیان مثل روزه است اندوان مثل روزه است بودیست مثل روزه است اسلام چیزر روزه انجیفت چیزر 3 روز ده انجیفت ناصر خسرو دی تحویل شد دی مردم فهموند دیگه قاق ده نلیوده ده هر قرآن ده دیش تو که نه قرآن این چیز به حکمت نیست هر چیز قرآن انسیش وندی حکمتی است وندی فلسفه است چیز رو لیفده ده مردم حج باید سود خانه خدای به بیابونه بچید یا ایده فقط همش خدای درونند خدای دیون در ذالک نیست ایده مو چیدن یونست تو چیدن یونست تا تر به بیابونه اینه تر مالا میشو به درونند دیون خدای تو سوی ترم دیون خدای بنی اید پیمان مسلمانی یک دیگر قده سالیانه هر میلیون مسلمان دستین یک جایان یک جا تسین از آلت اول یک دیگر باید خبر سین دی معنات نیست ایده دیگه پول جمع که خویاسترم دک و لنگوته دار عرب خوی وادزه است خود دقت سیاد قمار بزده دقت وو جم ویرت دقت ایگا کورکش دیگه کورکش دی معنی تید نیست ات به پالن دیم فلسطینیان بیچاره مگزونج به پالن دی یمنی انوری کودک یمنی تماچه چسید از دست عربستان سعوده از دست اقدام مسلمان خانه خدایی دنز از دست ده و به پاد و کودکم به پاد از طلقک انگش برکده آیا بعد مسلمان نیستم نور اقدام مسلمانی پول زنده که نکوید دهشت افغانی نکوید تروریستی نرد و دنیا را مردم زینین چه دوا زینین مسلمان تا زینین مسلمان از مسلمان زین آیا حجی کد آیا نماز شیدا ای که ده ساوین پینز پیل سام بر سام خام خودین سینه خود دیره به ورکشیم سال تیار شد هیچ نماز شیدا سود خود بوتین زست خود بوتین ویرد از خود پرا لاگ شده مات سفین ویو در مسجد سدیده کینا بود بنزین نماز شیدا وی کدو چدام حق لقدید برابر یست در مسجد درون تو بوت است تو سفین هیچ نماز نیست هیچ روزه نیست هیچ عقل قد برابر نیافت انسان عقل قبول شده و نوردید مگر دوم هر چیز بود عدت تو دیگه اما انسان عصر 21 کرد نکشد اسگده قبول ده نکشد مو پیشتین اده ماش چیزت ارار پید نماز شویم داتسون پید شویم قرآن انده نلیوش داتسون پید شوید دندلش و اقیم الصلاة برپا دارید نماز رو نلیوش داتسون پید شوید نلیوش دات سرم شوید نلیوش دات چدوم سورت ما شوید سوره فاتحه شوید ما شما تمام مدر دنیای عصر 21 ده تصور کنید ده تمام یه دولت یا روسیان ده یا انجام آلمان فرانسه یا امریکان ده زندگی سکنم یا من 5 مسلمان یه جایان کرد سکنین خو هرچی دیو میده بگدم نماز پیشین ده سردراز نماز مسیدی است 15 دقیقه 30 دقیقه از تورات وضو خود تردم خو شایدو 5 نفر مسلمان سابین ترید دیکور چای کشت عقل قتید برابر نیافت اسماعیلان همام مجتهد یو اجتهاد یو کشت همام اندیکو علم قرآن وجا ناطق قرآن یو صاحب فتوا یا مرتبه امام از مرتبه یه ملای سلفه از یه ملای مسجد از یه ملای وهابه لب بلند
لپت بلند اد اولاد حلیجد اد نبیره پیامبر اسلامد علم قرآن دیجا نور مورو دی لاک چوش ميخبت دي لاک چوش لفت ارو مردين چچينين ما دسك نقل چود مورو لفت ارو عزم قندهار بود قندهارم دسك بينت تو خمزب نفهمی پس یا با خمزب تو شوی یک بار سو وجدین شوی چه نفهمی وام ای چای چفهم پیشت به یک بار تو سو امامن فرمانین شوی قرآن زنده مرد که هر آدم مرد نوشینه ده بیشتر از 50 پیام مرباخ شده ماه خدا به پایان میرسد بعد نفهمم لالا بعد سرانگه ورو یکی از 12 مستند که میمست خدایندو در دیگه این چه داد این شیطانندو نخوشید فکر کنید ورو در یخت زنید داد بازیان سلفیین بازر سلفی اسماعیل هم اسخو وردید کشت سلفی وردی شام اسخو کشت تا که مردم اکوی درون نت گمراه کشت از 11 مستن یه مست ماه خدای دادگین ماه شیطان پس شیطان دی بود دی صاحب شیطان زمین و زمان عقلت نفس فقط خدای مدرست خدای دوست نیست فقط خدایت فقط خدای درونندید ماه رمضان ماه میمانی خدا یعنی ده خدای تا تمت تا میمون سی تمت چیدند تو پالین تنید خود تو جناب تا دوندی مزازه تر غیفت پتیو خویور شرست طلب کشت ات شرکت کفرت ارتم دیسل ویو کافریو قرآن قد مس کافریو مذهب اسماعیل قد اصلا یو کافر ملا تلوف ده ار قیامت خداوند ساقی تمرد خوب از شراب خالی کشت کفرد شرکت اید دین نیست اید زلالت اید گمراهی اید مردم را گم چیدو اید مردم پنبنست چیدو خدای خود جناب تو فکر کنه خدای یا تو پالند نیست خطور تا شراب گردین خدای هر چیز تو فکر سکنه خدای مستو جناب فکر کشت 72 اوره نرم پتو سنیست پس به خدای مسواد نیستن خدای تو شراب گردین از خدای تما چیز فکر بشور خدای دیان در زلیک خب تو سکی هم از خوگاپین ده تاریخ سو خواهید مثل ماش تاریخ دید ده باید فهمم ده ماشن ماش مذهب ماش تاریخ ماشن ماش مذهب ماش تاریخ ماش تاریخ ماش مذهب ده دین ازک دیر جدا نیست اما وشیار کنم هر کتاب یک کتاب بشن نیست هر گپ یا بشن گپ نیست ممکن ملایم یوید ممکن لب بمزه یوید اما آخریو زهر سیداده مرد دینجا لیوجه ابن سینا ایده ار داره خوبت زهرت ار زهر خوبت داره کتاب سخوید فقط تما استم فقط تما جوانین یا شنید کتاب سخوید اول چیزی تو همی چای نوشت من کتاب چای نوشت چای چیز دار نوشت بعد سید شد اصر لپاسیون سوش در گوگل ونام نوشید بعد تمر لفده یم چای یم نویسنده ورادر یزده انبل کتاب مشخواین شافی کتاب مشخواین الغزالی کتاب مشخواین سیاست نامه مشخواین ایگه خواین فقط دیکنین ارالش خو لوه ارای مسلمه راست اید اسلامه اما اسلام اسلام جنگی است اسلام ستیزه جوی است ده اسلامی که در قرآن زیونست از اسلام ستیزه جو در مشوه نمیده
یمنند، سوریه، افغانستان، پاکستان چیزی نداد از اسلام جور. Våga misslöva med det, archer läpt sig fort det. Shariat ju fand, mazhab ju fand, اسلام ju fand. Jag var جدیم شو یک بار. سنا فهمید. بیشتید دیگه یستین دوستین یست برادر یست لب فهمید لب باشم فهمید. وی بیشتید. اما ارچندت بگاب معنی روید. ار کتابت معشوید. خوز لبدت ما وقت ننجاوم. و یک بار که مرد روز نور مبارک لوم فوق کثند تما شدین نور ود و به برکتی من نور روز بزرگ خدای می و بایی که ده ماشت سیت شکم و با از ماشت درس شد یک بار خوقات راست کنم یک بار در وجه نشتم خیر پیت بینم خب مولا تما نگابون و تا انشالله و نعمت نقل تکنم چه سیت خون